واقع یک نماد عید نوروز، نماد نوآوری و تراوت و جوانی و نشاط، همچنین نماد مهربانی و محبت به یکدیگر، سرکشی برادران از یکدیگر، محبت خانواده‌های خویشاوند به یکدیگر، محکم کردن روابط دوستی و مهربانی میان دوستان، آشنایان، زدودن کینه‌ها، چون بهار مظهر تراوت، مظهر نشاطه و همه این معانی در واقع در بهار وجود داره و این یک امتیازه برای ملت‌های ما که نوروز رو آغاز سال نو خودشون